پس از روزی پرتشویش کاری، صحبت گرم در حلقه دوستان و نزدیکان بهترین وسیله رفت کننده ماندگی است. به همین معنی هر کس با هر نو در هر کجا خواهش گذراندن وقت خالیگی خود را دارد. البته گذراندن وقت خالیگی خود در محیط اویلوی نزد خانه آماده نمودن اهل اویله خوب است، ولی با تشکیل نمودن یک شام اویلوی و اومدن به طرف خانه ها شما می توانید هم ریشه مهر و محبت را در اویله قوی گردانید و هم خاطر نزدیکان و پیوندان خود را شاد سازید. بوالک تشکر. همچنان در این مکان ها بهترین و خاطرمان‌ترین لحظه های حیاتی ما از قبیل جشن و سور، بخوری ها با دوستان و نزدیکان و ملاقات های رسمی و کاری گذرانده می شود. از این رو اومدن به طرف خانه و حتی فعالیت نمودن در این مکان رعایت نمودن معیارهای مخصوص اتیکت را طلب می نماید. سلام تماشابینان عزیز و هواداران همیشگی برنامه های جالب و پرمحتوای تلویزیونی تاجیکستان، برنامه نوبتی اتیکت است پیشنهاد شما. تشکر. به فکرم علاقه ایدار کردید که برنامه نوبتی اتیکت پیرامون موضوع رعایت نمودن معیارهای آداب در طرفخانه پیشنهاد شما میگردد. پس اگر خواهش دارید که از پهلوهای مهم، جالب و اخلاقی موضوع مذکور آگاهی پیدا نموده باشد، جریان برنامه نوبتی اتیکت را همراه باشید. این چیز از یک جای جنبه تربیوی هم دارد که اهل اویلا اگر با فرزندان آیند، با همسر آیند، البته برای تربیه آینده فرزندان آنها، چون که آینده از جوانان است، البته نهایت یاری میرساند. وظیفه کارمندان طرفخانه ها تنها آماده نمودن طعام با لذت و پیشواز و گسل میزاجان و به دست آوردن درآمد نیست. همچنان اینجا ما شاهد شادی و سرور، فراغت و استراحت، ملاقات های رسمی و واخوری های کاری می گردیم. و اگر تمام این مناسبت ها در دایره آداب و اخلاق به عمل آیند، بهترین خاطرات را از تشریف به طرفخانه گرفتن می توان. اصلا طرفخانه از خودی نامش هم پیداست که یعنی جایی که آدم خرسندی می کند، شادی می کند، یعنی جایی که شادی و طرب است اونجا. و خوشبختانه امروز ها در کشور ما شماره طرفخانه ها خیلی زیاد شدند و همه این شهادت آن است که روزگار مردم ما خیلی آسوده گشته است و مردم به زندگی آسوده حالانه رو آوردند و این باعث شادمانی است. و چون دیگر عملهای انسان به طرفخانه رفتن نیست، آداب دارد. با طرفخانه اساساً برای آن می روند که یکون اگر ملاقاتی رسمی داشته باشند یا اینکه یکون جشن و مراسمی بسیار مهم باشد، با دیگر مؤسسه ها باشد، برای تناول روزمره هم رفتن ممکن است و طبیعی است که همین چیز باید مسئولیت آدم را بلند کند. عادتاً به طرفخانه هنگامی دعوت نفرانی علیحده و روزهای مخصوص می آیند. زین رو جهت انتخاب نیز با دقت بودن ضرور است. یعنی برای جشن و سور طرفخانه های علاهیده موجودند که با آرایش خود و نمودی خدمت رسانی از دیگر طرفخانه ها فرق می کنند. مثال هنگامی آمدن به واخوری رسمی طرفخانه آرایشش کلاسیکی رو انتخاب باید نمود که محیط آرام دارد و برای حل مسئله های کاری مساعد است. اگر به واسطه با ملاقات رسمی آدم به طرفخانه آید، البته اینجا تا یک اندازه رسمیت باید رعایت کرده شود. وقتی که یکون محفل باشد، میزاجان باید که دیر نکرده آیند، همه در سری وقت همون ساعت معین شده حاضر شوند. یا یعنی که وقتی که به سری میز میشینند، باید که اول زنها رو جای دهند و خود همون میزاجان هم باید یک به طرز نفیس شینند که هم به خودی آنها خوش آید، هم به شخصانی که در سری میز میشینند. <تص->
Аслан, вақте ки ба тарабхона рафтани мешавем, мо бояд либосеро интихоб кунем ки то ин ки ба завқи атрофиён, ба завқи дигар одамоне ки дар тарабхона ҳастанд, ба онҳо ҳам мувофиқат кунем. Яъне пеш аз ҳама мо медонем ки на ҳар либос ба тарабхона мувофиқ аст. Омадан ба тарабхона бояд чун иди хурдакак дониста шавад. Аз ҳамин рӯ ба таври махсус либосро интихоб намудан мувофиқи матлаб хоҳад буд. در خاطر داشته باشد که به طرابخانه با لباس ورزشی در آمدن جایز نیست. خانم ها به طرابخانه می روند، باید پیش از همه اگر در سر کلاه داشته باشند هیچ گپ نیست، ولی اگر دست پوشک داشته باشند حتما باید دست پوشک های خود رو کشند. اگر شما رو برای جشنگیری سر یا خود زادروز و دیگر مراسم ها دعوت نموده اند، به بر نمودن لباس جشنی خوب است. برای بانوان این می تواند کرته های ملی یا اروپایی نسبتا جشنی باشد، ولی انتخاب جواهرات نقش و شکل کلان و مرکب داشته لازم نیست. لباس هایی که بسیار دقت جلب کننده باشد، یا اینکه لباس های ورزشی، یا اینکه لباس هایی که در محیط خانه و در محیط کوچه و بازار مون را ببر میکنیم، البته با محیط طرابخانه هیچگاه راست آمده نمیتوانند. خانم های زیبا با وارد رستوران میشوند، یعنی هیچگاه یعنی با آینه نگاه کردن در سری میز تمام خوری یا که موی شانه کردن یا اینکه یعنی لبانی خود رو سرخ کردن، این چیزها قطعیان یعنی از روی آداب نیست، یعنی من است. یعنی باید پس از تمام خوردن در جای های مخصوصی که هستن میتوانند رفته در اونجا یعنی با آینه نظر کنند. برای مردم باشد بیشتر تکیه نمودن به اسلوب کلاسیکی را توصیه می دهیم. این اسلوب نوابسته از سین و سال و موسم همیشه بهشان موفق خواهد بود. بهتر اون است که وقتی که زنان اگر به طرابخانه می روند، یعنی از پوشیدن سر و لباس های از حد زیاد جلودار، یعنی از حد زیاد یعنی دقت جلب کننده خودداری نمایند. در فصل زمستون وقتی که کس به طرابخانه می رود، اگر مرد و زن باشند، من گمون می کنم که حتما باید مردها از روی آداب، یعنی همون بالا پوشی زن رو یعنی گرفته از دستش در همون جیبان آویختنش لازم می شود. اگر در دست همیان دارید، می توانید آن رو با خود گرفته کنار میز در نزد خود گذارید. جوزدان های کلان حجم رو باشد، می توانید روی کرسی مخصوص یا کنار پایه کرسی خود گذارید. و باید گفت که وقتی که به طرابخانه وارد می شوید، هیچگاه با تب خود، یعنی با سر و دل خود، یعنی در کجا نشستن رو باید انتخاب نکرد و انتظار شدن در کار است که کی پیش خدمت یا شخصانی که مامورند به همین کار آنها رو انتظار شدن در کار است و وقتی که آنها می آیند آنها باید جای رو برای شما معین کنند و شما از این هیچگاه باید آزرده نشوید، چون که این یعنی از روی قاعده یعنی آدابی به طرابخانه در آمدن همین چیز پیش از همه باید به همین چیز رعایت کرد. پیشواز خوش، راهنمایی مهمانان جانب کرسی های خالی، مناسبت خوب و فراهم‌آوری محیط آرام و مساعد وظیفه اولین درجه کارمندان طرابخانه هاست. هنگامی وارد گشتن به طرابخانه مطابق معیارهای آداب باید مردان به بانوان راه گشوده، وقتی نشستن نیز کمک نمایند. پیش خدمت باید که از سر تا پا آزاده باشد پیش از همه، چون که همون وقتی که مزاج با او نگریست اشتهای او نگردد، یا اینکه وقتی که دید که لباس افلاس است مزاج دیگر دویم باره به همون طرابخانه آشخانه آمدن نمیخواهد. برای همین باید که طرز رفتار خود رو، طرز لباس پوشی همه طرفه اتیکای خود رو باید رعایت نماید. وقتی که وارد میشد حتما آداب سلام رو به جا آوردن لازم است. هیچ وقت پذیرایی آنها رو صرف نظر کردن لازم نیست. در هیچ حالت مزاج نباید پیش خدمت را منتظر شود. امروز ها نه در همه طرابخانه ها دایر به مسئله انتخابی پیش خدمتان و دیگر حیات خدمت رسانی دقت مخصوص داده می شود. فراموش نباید کرد که پیش خدمت چون سیمای شناسنامه‌ای از نام تمام کارمندان مرکز برآمد می نماید و بهایی که به سطح خدمت رسانی شما مزاجان می دهند، این بهادهی خود طرابخانه است. اتیکای پیش خدمت درون است که طرز
гузоштани зарф, тарзи гирифтани зарф, ҳама инҳо ро бояд риоя намояд ва пеш аз ба хизматрасонӣ бояд ки тайёрии хуб дида бошад. Ҳамун зарфҳои тоза, зарфҳои лозимие ки бояд баъд яке дар кор мешаванд, пешакӣ бояд ки онҳо тайёр карда шаванд. Рафтори дағал надошта бошад. Ё ин ки ягон агар бисёр мизоҷон бисёр бошанд дар тарабхона, ҳамин хел ҳолатҳо аст ки мо мебинем ки доду фарёд мешавад, ин қошуқ биёр ё паншохаро биёр, мумкин нест дар вақти ҳамун хизматрасонӣ. Бояд ки бо як имов ишора бояд ҳамдигар гап зананд ҳамун пешхизматон. Ба тарабхонаҳо аслан бояд шахсоне ки аз одоби муошират бохабар ҳастанд ва беҳтарин одоби муоширатро яъне метавонанд. این گونه شخصان باید خدمت کنند. پس از جای خود رو گرفتن مهمان ها پیش خدمت رو ضرور است نزد آنها آمده روی خط طعام ها رو پیشنهاد کند و اگر میزاجان یک چند نفرند موافق اتیک طعام نامه باید به نفر کلان سالتری آنها سپاریده شود. پیش خدمت باید تا انتخاب مهمانان انتظار شود و اگر در انتخاب طعام کمک لازم آید در این صورت ضرور است درباره طعام ها معلومات درست و پورا دهد. میزاج باید احساس نماید که شما به تمام از فعالیت آشخانه طرفخانه آشپز ها آگاهید. مطابق معیارهای اتیکا در طرفخانه امکانیت فرمایش اول به بانو داده می شود و اگر در گروه کودکان باشد سر اول فرمایش ایشان باید گرفته شود پس آن از مردان. وقتی که پیش خدمت خوراک رو می آورد باید که از طرف دستی راست خوراک با من طرز گذاشته شود و وقتی که میزاج آب میخواهد یا آب خواهش کند ما باید که آب رو به طرز ریزیم که با دسترخون نچکد و پس از و همین ظرف پوری پور نشود تو نصف پس از اون باید در دست ما سالفتکا باشد که خوش کنیم پس از خوردن خوراک از نزد میزاج ما باید از طرف دست چپ ظرف خالی رو از نزد میزاج گیریم وقتی که ماموریت طرفخانه ها همین گونه شرایط های بسیار عالی رو فراهم میارن مردم هم باید به قدر این رسد پیش از همه اگر با فرزندان باشد به تازگی اون رعایت کنند یا اینکه با مواد نشکستنی ظرف اگر فرزندان خردسال باشند و البته وقتی که پیش خدمتان خدمت میرسانند و آنها هر دفعه اظهار تشکر کردن رو فراموش نکنند تا اینکه آنها طبع آنها هم بالیده شود اتیکا در مسئله طرز درست و مناسبت در جایهای جمعیتی نهایت نزول بین است و آن برای تمام پهلوهای مناسبت شما معیارهای خود را دارد به همین معنی طرز نشست در طرفخانه نیز باید در دایره معیارهای آداب به عمل آید البته باید پیش از همه نشست شما برای خودتان راحت و آزاد باشد ولی این معنای آن را ندارد که شما می توانید پورا تکیه دهید به دیوارهای کرسی تکیه نمایید به هم پهلوهای خود و یا به میزی که در نزد شما ایستاده است همچنان تکیه دادن و هر دو اورنج های خود رو روی میز موندن نیز از روی اتیکا اجازت نیست بینندگان عزیز یکی از مسئله هایی که همگان بابتش دقت می دهند هنگام آمدن به طرفخانه این چقدر دور نشستن از میز است اتیکا برای نظر است که شما باید نچندان دور نشینید که تا میز رسیده نتوانید ولی همچنان نچندان نزدیک باشد که پورا تکیه نمایید به میز آرایش میز در طرفخانه باید با نظرداشت معیارهای استتیکی باشد. روی میز طبق اساسی باید در میانه کرسی میزاج گذاشته شود. دوشاخه و کارد و قاشق‌ها را باشد. باید به طور جفت از دو جانب طبق جایگیر نماییم. فراموش نباید ساخت که هر یکی این جفت باید در اساسی طعام‌های پیش‌بینی شده گذاشته شود و این انتخاب از طرف مقابل به جانب طبق اساسی آغاز می‌شود. یعنی دو شاخه و کردی برای خوردن خورش ها و طعام های سبک پیش بینی شده اول قاشق برای شوربا دو شاخه و کرد برای خوردن ماهی و گوشت یعنی به همین منوال از روی خوراک های آماده کرده اتان آنها را جایگیر نمودن ضرور است باید گفت که تمامی این اشیاء ها از روی شکل و استفاده برای خود از همدیگر فرق دارند و در طرفخانه باید به نازکی های آنها اهمیت داده شود تمامی کرد و قاشق ها باید از جانب راست و دو شاخه ها از چپ گذاشته شوند. همچنان باید به نظر گرفته شود که جانب تیزی کرد باید طرف لالی نگرانیده شود. دندانه دو شاخه ها رو باشد. با بالا ماندن درست است. دو شاخه قاشقچه شیرینی باشد باید از قسمت بالایی طبق گذاشته شود.
وقتی که پیش خدمت دستورخوان رو تیار میکند، این هم یک قویده موندنی همون ظرف ها رو دارد. برای مثال وقتی که ما منامین طبق کلون رو میگذاریم، باید که یک و نیم دو سانتی متر از کنج استول دورتر استد. قاشق، کرد و پنشوخه نیز یک اندازه معین دارند. دور باید نباشند و نزدیکی باید در تگی همون طبق هم باید نیستند. از همدیگر باید یک نیم سانتی متر دورتر استند. اسباب انجامی که در روی میز تانخوری است، یعنی آنها اسباب های زیاد هستند، هیچ وقت ترسیدن در کار نیست. وقتی که آنها اسباب ها رو میبینید، بعضا میشود آدم که یعنی سروسیمه میشود، یعنی مون میکند که یعنی وای ادب رو نمیدوند یا که اون چیزش یا اون قاعده رو نمیکند. در این خل حالت ها آدم باید خودش رو یعنی نگاه داشته تواند. همچنان باید نزد هر یک طبق نوابسته از نوندونی اساسی طبقچه نونگیری یا کلچه قندگیری گذاشته شود. میزاجون باید دانند که شکستن نان در ناندونی اساسی و مخصوص انتیکه خود را باز پس گذاشتن به ناندون جویز نیست. هر کس باید حصه خود را به طبقچه خود گذاشته، از آن استفاده نماید. وقتی یکون چیزی رو میخواهید، یعنی اول پیش از آن که فرمایش دید، یعنی باید از روی قویده فرمایش دود. یعنی اول آنمون خوریشو است، بعدتر خوراک یکون، خوراک دویون و بعدتر شیرینی است. همین چیزها رو باید فرمایش داد. لیکن وقتی که فرمایش میدهید، کوشش کردن لازم است که هیچگاه یعنی با آهنگی امیرانه مثلا یعنی دغلانه با پیش خدمت یعنی مناسبت کردن، این از روی ادب نیست. جو بجو گذاری استکان و جام های آب نوشینیز قویده های خود رو دارد. باید آنها وابسته به اندازه و بلندیشون، یعنی جام های اندازه اشون کلون اول و اندازه اشون خورد پس آن جای گیر شوند. یکون اسپوبی اگر فرض کردیم یا یکون قده یا یکون چنگه که یا کردی اگر به زمین افتاد، هیچگاه آدم باید خود رو یعنی طور منمود کرد که گویا هیچ واقعی نشده باشد. و دیگران هم یعنی اونهایی که این چیز رو مشاهده کردن، اونها هم باید این چیز رو همین خیر دیده گیرند. یعنی گویا که یکون حادثه نشده است تا اینکه باعث ملال خاطر کسی نشود. سچوخ های اساسی میانه طبق گذاشته شده برای تازه نمودنی لب و دهان نیست. مخصوصا این معیار به بانوان دخل دارد، زیرا احتمالیت بالای سرخی رنگ نمودنی سچوخ موجود است. برای تازه نمودنی لب و دهان و دست ها پس از انجام طعام خوری، روی میز طربخانه ها سچوخ کاغذی موجود است و محض از آنها استفاده نمودن لازمتان می آید. در بسیار موارد ها کس نمیدوند که با همین دست پاکون چیکار کند و اون را بهوده و بهوده در دست خود چرخ میزنوند. بهتر اون است که وقتی که شما در سر میز تامخوری می نشینید، انمون دست پاکون را در روی زانوهای خود گذارید تا اینکه یکون ذره خوراک و روی لباستون نریزد. و اگر که دیدید که اون با شما در کار نیست، شما می توانید اون را قطع کرده از طرف راست گذارید. تازه نمودنی دست تنها زیر میز به قبط بالایی سچاقی روی زانو گذاشته شده درست است. برای لبانتان رو تازه نمودن، باید جانب دیگری آن رو روگردان نمایید. پس از انجام طعام خوری ضرور نیست که سچاق ها را به طرز اولای خود آرود و در روی میز گذارید. بسنده است که آن را جمع نموده از جانب چپی طبقتان گذارید و اگر پیش خدمت طبق ها را از نزدتان گرفت، سچاق را به میانه میز گذاشتن لازم است. برای میزاجون هنگام قرار داشتن در تالار طربخانه رعایت نمودن معیارهای اتیکا ضرور است. یعنی ایشان حقوق ندارند که ارامی دیگران را خلل دار نمایند، با صدای بلند صحبت نمایند، با صدای بلند حرف زنند، با صدای بلند خندند، با تلفن زیاد صحبت نمایند، نزد خود هر لحظه و هر دقیقه پیش خدمت را دعوت نمایند، بحث و مناظره زیاد نمایند و چنان صدای بحث و مناظره نمایند که تمام اهل تالار از صدای آنها، از موضوع صحبت آنها آگاه گردد. اجازه داده نشده است. همچنان گشت و گذار بیهوده میان میز و کرسی ها نیز اجازه نیست. چون این مناسبت نه تنها نشانی به معرفتی شما بوده میتواند، بلکه همچنان میتواند باعث گردد ناراحتی دیگر میزاجان را و خلل یافتن آرامی دیگران را، که اتیکای معاصر چون این مناسبت را کاملا قبول ندارد. جرایانی قبول فرمایش نیز شرطهای خود را دارد که باید هم از جانب پیش خدمت و هم میزاج رعایت گردد. میزاج باید زود در فرمایشات خود به قرار قطعی آید و فراموش نسازد که در تالار نفرانی دیگر نیز انتظاری فرمایش خودند. هیچ وقت با آواز بلند
صحبت کردن یا با دهانی پر صحبت کردن البته این غیر آداب است، غیر معیارهای آداب است و برای همین با تمام معیارهای خوراکخوری در طرفخانه ها وقتی که رعایت کردنی میشه ما همیشه باید در خاطر داریم که در اطراف ما آدمانی زیاد هستند، ما اونجا تنها نیستیم. بعضن میشود که به طرفخانه یک چند نفر وارد میشوند و یعنی دوستان با مصلحت یک دیگر و بهتر میشود در این مورد یعنی آدابی پیش از همه چگونه باید آداب را رعایت کنند، یعنی آنهایی که در سر یک میز می نشینند حتما باید چون این قویده ها را رعایت کنند. پیش از همه هیچگاه از بالای طبقچه یک چند کس دست درست کرده برای خود نمک یا مرچ یا یکون دندان تازه کنک را گرفتن این از روی آداب نیست و وقتی که شما در سر میز خوراکخوری یک جای میشینید هیچگاه شما با میز همسایه یعنی صحبتی دور و دراز باید نداشته باشید. وقتی که به طرف میز همسایه نگریستنی میشوید شما هیچگاه پشتتون رو به هم پهلوی خودتون گردوندنتون لازم نیست. جهت دیگری فرق کننده و شاید مرکبی طرفخانه ها این موجود بودن اشیاهای زیادی روی میز است که در بیشتری مورد باعث ناراحتی نفرانی از مخصوصیت های آنها بخبر می گردد و اگر شما به طرفخانه ها دعوتید و بالای میز تجهیزات زیاد را دیدید خود را گم نکنید. موافق اتیکا جفت جفت وابسته به طعام از اشیاهایی به طبقتان نزدیک آغاز نمایید. در هر طعامی بعدینه نیز از روی همین قاعده عمل نمودن ضرور می آید. همچنان به نظر گیرید که قاشق و دوشوخه و کارت ها وابسته به آنه که از کدام طرف جای گیرند باید استفاده شوند. یعنی اشیاهایی از جانب چپ گذاشته شده با دستی چپ و از جانب راست بوده با دستی راست استفاده گردند. استعمالی تعام نیز آداب خود را دارد، مخصوصا در طرفخانه اهمیت دادن به این معیارها ضرور است و تعام دیگران نگاه کردن و تیز تیز به تنفس استعمال نمودنی آن ممکن نیست. اگر خواهش خوردن تعام را ندارید بازی کردن با آن و قاشق و دوشاخه ها را برای دلخوشی به هم زدن موافق معیارهای اتیکا جایز نیست. در حالت گرم بودن تعام آن را با پف کوشش سرد نمودن نیز مقابل معیارهای آداب است. محیط خوراکخوری اویله البته از محیط خوراکخوری طرفخانه فرق میکند. اگر فرزندان مثلا در خانه آزادتر باشند، فرض کردیم مادر پدر به این چیز چندان اهمیت ندهند، در طرفخانه فرزندان علاقه از رفتار پدر و مادر، از رفتار اطرافیان عبرت میگیرند. وقتی که ما همون خوراک رو خوردیم همون قاشق و پنشوخه باید که بر روی دستورخوان نگذاریم، اون در روی همون طبقچه باید گذاشته شود. خوراکی رو خوردن نمیخواهید در جایی که یک جای هستید، نباید شما پوره درباره اون که برای چی شما همین چیز رو خوردن نمیخواهید باید معلومات ندهید. یعنی شما فقط میتوانید بگید که یعنی من از این چیز خوردن نمیخواهم. وقتی که کارد و پنشوخه به چنین طرز گذاشته شدن این معنای آن را دارد که میزاج خوردن خوراک را به انجام رسانیده است. ما می توانیم ظرف خالی را از پیش میزاج گیریم. اگر پنشوخه و کارد به طرز چنین گذاشته شده باشند یعنی که خوراک ما محکول نشده است به میزاج. پس از انجام استعمال تعام اجازت دادن مبلغ در طرفخانه اساسا به آن نفرانی داده می شود که اولین شده پیشنهادی به طرفخانه آمدن را نموده بودند. اگر در گروه مردم باشند، با فراهمی امکان باید اجازتی سپریدنی مبلغ به ایشان داده شود. ولی اگر جفتی زن و مردی دوستان به طرف خانه آمده باشند، با مصلحت دو جانبه می توانند مبلغ را یک جای سپرند. آداب را حسن انسان، مویه هستی و پایدیواری قوی نصرت و کمال عنوان دادند.
کرایه نمودنی معیارهای آن وقت و ساعت ندارد و اجباراً روی دوش کسی بار نشده است و تنها انسانی صاحب معرفت و صاحب ادراک می تواند منفیت خود را از اجرا نمودن معیارهای آداب در جایهای جمعیتی درک نماید. منظور ما نیز بینندگان عزیز از انعکاس نمودن معیارهای کدکس اخلاق معاصر کسی را پند و اندرز خواندن نیست و ما نفری را برای اجرای این یا آن عمل مجبور نیز نمی سازیم. ما تنها خواهان آنیم که شما همیشه موفق و سربلند باشید و در این سمت تنها معیارهای آداب کمک رسانی شما بوده می توانند. باقی خلاصه براری و انتخاب باشد در دست خود شماست. برنامه نوبتی اتیکت بود پیشنهاد شما از تلویزیون تاجیکستان. سعادت روز و روزگار شماست آرزوی همیشگی ما. اهل ایجاد برنامه خیر تا دیداری نوبتی.